چهارم کارهای من خودش تقریبا موضوعی باز خودش 3 دوره هست که کلیتش یه دوره است، ولی دیتیلای خودش تقریبا 3 دوره است که میشه گفت که بعد از کره ها اولین نمایشگاه من به اسم مجموعه آثاری بود ونوس در سرزمین مصائب که باز همین برنز بود ولی با برخوردهای مختلف، با مدیاهای مختلف، با متریال‌های مختلف برخورد شده بود که با نور و صدا و LCD و اولین کسی بودم که اینا رو من با هم ترکیب کردم، برنز با LCD رو با نئون با ویدئو کمک میکرد به مفهوم اون، یعنی یه ساختار اصلی مجسمه بود و یه ویدئو داخلش، بعد اینا تموم کننده همدیگه بودن، یه بدبستونی داشتن. در حقیقت ریشش از اینجا بود که ما درگیر رسانه شدیم. بالاخره خب سایتی را مجسمه یه رسانه بود، بعد طبیعتش این بود که ما هر روز باید میرفتیم همه سایت های دنیا رو، فراخوان ها، خب سالی 2000 تا فستیوال و بینال و اینا تو دنیا برگزار میشه. حالا اونایی که فراخواناش به درد ما میخورد اونا رو باز میمدیم، بعد کماکان اون آرتیست های خارجی رو به مرور هی دوباره ترجمه میشد، مطالب اضافه میکردیم. بعدها دیگه اومدم سراغ کار خودم، چیز شد در حقیقت این مجسمه هم یه جورای رسانه شد. دوست داشتم کارام حرف بزنن، بدون لکنت حرف بزنن، راحت حرف بزنن، بعد دغدغه های شخصی خودم، اجتماعی، سیاسی، تمام اون چیزایی که مشغلم بود، ذهنیتم بود، بتونم با مجسمه نشون بدم و برای آدمای دور برم قابل درک باشه. یعنی این نبود که از شاید مثلا ناتوانی، من میدونستم که تو مجموعه کارهای کره در حقیقت انتظار رو تا تهش رفتم، یعنی اون همه اون قضیه رو رفتم، ولی یک جبر زمان بود یا شرایطی بود که احساس میکردم باید حرف زد، یه جورایی شاید یه بغضایی بود که باید یه جوری به اصطلاح کنش‌هایی بود که باید بروز پیدا میکرد دیگه. اون تیپی شد، هنوزم هست. یعنی الان از اون مجموعه در حقیقت اولین مجموعهش شد مجموعه ونوس در سرزمین مصائب. این اسم در حقیقت یه ذهنیت من بود و نگاه کاملا منفی، نه من نگاه منفی ندارم ولی یه نگاه مثبت هم ندارم. یعنی این کارا مفهومش اینجوری بود که یه طنزی ته فاجعه است. یعنی اصلا این اخیراً اصلا همه کارهای بعدی من اینه، یعنی یک لبخندی که هر لحظه احتمالش هست که بزنه زیر گریه، یا وسط هر گریه شاید همون موقع بزنه به خنده. یعنی یک مرز این بود، یک کمدی تراژیک همزمانه. به نوع زندگی ما اصلا اینجا همین جوریه، یعنی خیلی جدی نیست. یعنی ما نه غممون جدیه نه شادیمون جدیه، یعنی وسط شاید مثلا، یعنی اینا فهمای جدید من بود از فضای دور برم.
بعد از اون نمایشگاه موفق خیلی خوب من دوست داشتم که ادامه ندم دیگه اونو، چون فروش خوبی داشت. فکر میکردم که اگر اونو ادامه بدم دیگه دور میشم از خودم. حالا مثلا مزه کرده حالا پول در میارم، نه، یک کات اساسی زدم، اصلا فضا رو عوض کردم که مجموعه مرگ تدریجی یک لبخند، یعنی اون ادامهش اینجوری بود که این کارا کاملا بیشتر کار باز دوباره پژوهشی بود، مفهومی بود، متفاوت بود. بعد خیلی ساختار انستلیشنی داشت که حالت نمایشگاهی داشت و اینجوری نبود که پرتاب بشه هر کسی بخره ببره تو خونش. و این نمایشگاه خیلی خیلی پروژه، خودم خیلی درگیرش بودم، خیلی پرهزینه بود برای اینکه همه کارا ابداعی بود و متفاوت بود، با الکترومکانیک و تصویر و تلویزیون و حرکت و LED و LCD و همه اینا بود. در این حال همون بیان ذهنیتی که خودم درگیرش بودم. الان 3 تا از اون کارا برای بینال ونیز انتخاب شده که لوسترا که بود با گلوله ها، بعد کاری که با فیلم های کیارستمی انجام دادم و حالت الکترومکانیکی حرکتی برپا کنه و ایناست. بعد اون کاری بود که با چرخ دوچرخه شما پا میزنی 40 سال تقویم میاد جلو چشتون رد میشه. اونم خیلی برام مهم بود که باز همین ریشه همون مرگ تدریجی یک لبخند بود. شما نشستین رو دوچرخه پا میزدین، هر بار که پا میزنین 3 سال از تقویم ایرانی میاد جلوتون، که اونم برام خیلی جالب بود که تو این 40 سال گذشته مثلا ما 3-4 تا شادی ملی توش داشتیم که همه مردم با هم خندیدن، که اون برام مسئله بود که مثلا آزادی خرمشهر و نمیدونم رفتن ایران به جام جهانی و چند تا از این اتفاقات این شکلی بود که یه روح ملی، روح جمعی توش بود. اون کارم الان هستش، خودم خیلی دوست میگم، ولی اینا کارهایی بود که پروسه تکوینیش خیلی هم زمان بر بود هم هزینه بر بود، ولی خب خلاقیت و نوآوری و این جستجوهاش برام خیلی شیرین بود، چون به هر حال نمایشگاه غربی هم فروش خوبی داشت، یه جورای امنیت مالی داشتم برای خودم و خانواده‌ام. دوست داشتم این 1 سال این تجربه رو بکنم. بعد از این یک بخشیش همین باز دغدغه خودم بود. بعد یک نمایشگاهی قرار شد برگزار بشه که حالا محوریتش نفت بود، ولی من این دیگه خاورمیانه دیدم. بعد یه مجموعه کار شروع کردم که محوریتش همون نفت و بشه و این هاست و این اتفاقات تو خاورمیانه بیفته. این مجموعه خاورمیانه اونم نزدیک تقریبا آخراش تقریبا تموم شده، نزدیک 30 تا کار اینا میشد که همه موضوعات توش بود. این که میگم همون دغدغه‌های ذهنی که این نفته توش هرکولی میاد که سرمایه داره یا داعشی از توش در میاد، یه حیف مل شدنش، خیلی خیلی این نگاه های مختلف توش بود. اون مجموعه هم معمولا کارهای کوچیکی بود که بخش عمده‌ش هم اونم فروش رفته، ادیشن‌هایش مختلفش. من تا حالا نزدیک 20-25 تا نمایشگاه انفرادی داشتم. حالا نمایشگاه گروهی در طول سال 7-8 تا 6 تا شرکت میکنه. نمایشگاه‌های یه جورهای تقریبا آداب تقویمیه که طول سال شما جستجوهاتو نشون میدی، قاعدتاً بیننده های مختلف
تو ایران بیشتر آرتیستا میان کاراتو میبینن و نقد نظر میشه، گفتگو میشه، یه دیالوگی باز میشه و این کمک میکنه برای پروژه بعدی. حالا بعضی جاهاش سازنده است، بعضیش مخربه. حالا قبلا چه اینقدر فروش نبود، این بحثا بود، الان خب بحث فروشش هم هست. باز از نظر اقتصادی بیس پروژه بعدی رو شما میتونی بریزی. بعد یه جورای خودت هم داری چیز میکنی، سبک سنجیم میکنی که اصلا جایگاه کجاست. نقدایی که یا نقد سازنده است که خیلی خوبه، متاسفانه ما نداریم. بیشتر نقدای کوبنده است. نقدای کوبنده هم قاعدتا ریشش اصلا کوبیدن و ناراحت شدن ریشش از نفهمیدنه. و من خودم همینطور، یعنی همیشه دقت کردم که چرا ناراحتم، میبینم نفهمیدم ناراحتم. اگه میفهمیدم ناراحتی نداره که دیگه. شما هر موضوعی رو وقتی نمیفهمی ناراحتی. نقدم همین جوریه، طرف یا شما طرف رو درک نکردی یا طرف شما رو درک نکرد. برای من هیچ تأثیری نداشت، برای اینکه من همیشه اگه قرار بوده که به این چیزا نگاه کنم مثلا هیچ وقت به جلو حرکت نمی‌کردم. برای اینکه بعضی وقتا من سعی میکنم بیشتر از اون که دیگران چی میگن رو باورام کار کنم، رو ایمانم به کارم، به خودم، به باورام. و اینکه ایمان و باورام هم از راه چیزه آرامش درونی میفهمم. اون جاهایی که داره آرومم میکنه میدونم حتما درسته، اونو میرم جلو. ولی دیگران همیشه خواهند گفت و خب نظرات مختلف همیشه هست، وجود داره، نمیشه به همشون جواب داد، نمیشه همشون رو توضیح کرد. اونا مسئول کار خودشون هم، ما مسئول کار خودمون هست.